داداش بیایم پیش حاله، نمیدونم با لباسش چه مشکلی داره. مراقب باش. چرا؟ من این کارو نکنم کی انجام بده؟ कैसे हो शुक्रिया मुझको जो चुन लिया हाले दिल न कह सके तुमने तो सुन लिया अहदे मोहब्बत को पूरा किया दर्द दिल का लेके दिल दे दिया ये इश्क तुम न करना ये रोग ही लगाए दफन खुद करे है फिर सोग भी मनाए आशिकों के दिल में ये आस भी लगाए फिर आस को बुझा के ये आग भी लगाए फिर आस को बुझा के ये आग भी लगाए پس آقا واسه همین تنهایی از استرالیا برگشتن، درسته؟ بله و جای تعجبش اینجاست که آقا اصلا به زحمت نیفتادن. زن داداش همین بغل دستش بوده بالا. یه لحظه همه توجه کنیم. شما هر چقدر تلاش کنین نمیتونین بین ما دوتا اختلاف بندازین. خیلی خوب بچه‌ها، باید بریم پایین. بیاین. ماشاءالله مثل زوج ماه و خورشید به نظر میرسید. ماه و ستاره بگین خاله. ماه و خورشید که به هم نمیرسن. یکیشون مسافر روزه و یکیشون نگهبان شب. به به ماشاءالله جناب فیلسوف. به این مسئله فکر نکرده بودم. ماشاءالله جفتتون مثل ماه و ستاره شدین. ممنونم. خیلی خیلی بهت تبریک میگم. خوشبخت بشی.
مرسی. خوشتیپ شدی. متشکرم. ده برم عروس رو ببینم. ماشاءالله خیلی زیبا شدی. این که تو بدون جنگ 2 قدم عقب بری، این به معنای پذیرفتن شکست نیست، بلکه سیاست جنگیه تا حمله بعدی موفق تر باشه. منظورمو فهمیدی چی دارم میگم؟ همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.